این دژی که حالا داریم میبینیم مربوط به سلسله پادوسبانیانه. با این نمای زیبا روبرو شدیم، سریع دست به درون دوتامون. درود دوستان، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. ویدیو قبلی رو اگر دیده باشید سفرمون رو از شهر نطنز و ابیانه شروع کردیم. دیگه بعدش اومدیم سمت استان مازندران. دیشب رسیدیم روستای گرنا. الان توی اقامتگاه هستیم. اینم نمای اقامتگاه. اونجا روستای نوا هست. اونجا می سعی می‌کنیم که دماوند رو بتونیم ببینیم. رودخونه هراز هم که از این وسط رد میشه، حالا اونجا رو هم میریم میبینیم. سارا خانم، احسان هم میاد بیرون. میخوام بریم هم چند تا از جای دیدنی اینجا رو ببینیم، هم یه جای تاریخی است از سلسله پادوسبانیان، یه سلسله کمتر شناخته شده ولی خیلی حرف رو گفتن داره. بشینید پای تلویزیون و همراه باشید با ما. اولین جایی که اومدیم غار دستگند صخره‌ای کافرکله پل مون. یه سری دستگنده که میبینیدشون دیگه. حالا بریم از نزدیک هم ببینیمش، ببینیم چه جوریه. آقای احسان هم داریمش تا پیاده بشه با امید خدا. یه نمای زیبا از این منطقه. تقریبا یه سریع باشی 4-5 دقیقه میشه بیای بالا. سریع هم نباشی که 10 دقیقه ربع ساعتی. اینم دستگند ها. راه داره من. یا خدا، از اینجا میرفتن طبقه بالا 3 طبقه هست. داخلش هم اینجوریه. باز یه راهی داره به دستگند پایینی. بیشتر غارهای دستگند در ایران مثل میمن داخل زمین کنده شدن، ولی این مجموعه غارها به صورت طبقاتی به سمت قله کوه کنده شده. کاربری این دستگندها رو میتونیم به 4 دسته تقسیم کنیم. یا برای زندگی موقت و دفاعی بوده، یا زندگی دائم، یا آیین‌های مذهبی و تدفین، و یا معدن. این مجموعه به خاطر وجود تعداد اتاقهای بالا و طبقاتی بودنش احتمالاً برای زندگی موقت یا دائم یا به صورت یک مجموعه دفاعی و دیدبانی مورد استفاده بوده. از این دستگندها در منابع مکتوب صحبتی نشده و دلیل ساختنش هنوز مشخص نیست.
کلی در زبان مازندرانی به معنی لانه و سوراخی برای پناه جستنه و معمولاً برای پرندگان و حیوانات استفاده میشه. توی صحبت‌های روزمره هم بعضی مواقع به حالت طنز و تمسخر برای افراد استفاده میکنن. بنابراین به کار بردن این اصطلاح به همراه کلمه کافر مربوط میشه به مکانهایی که گروه‌های غیر از مسلمانان زندگی میکردن، مثل کلمه گبر که بعد از اسلام به زرتشتیان گفته میشد. متاسفانه اسم اینجا رو هم احتمالاً به خاطر اینکه زرتشتیان زندگی میکردن کافرکلی گذاشتن. بریم اون بالایی هم ببینیم، حیف دیگه این همه راه اومدیم. اینجا درس پا داره، بیا با یه صورت هم میره پایین علی. خوبه یه جا دست دیگه داشته باشم رفتم بالا. بیا یه هول از پشت برم بده. یه صورت اونجا میبرم که راحت میشه رفت بالا. جاها دیگه نشد بریم، جای جالبیه دیگه، نتونستیم بریم این طرف هم باز میره بالا. این کارا نکنید اینجا وقت اومدید کو. بیار الان میخوام بریم اونجا، بریم غروب دماوند و برسیم بهش. رسیدیم این بالا دیگه، نرفتیم روستای نوا. اصلا اینجا تصاویر رو بگیریم، خیلی قشنگه، جای همتون خالی. دماوند زیبا، نماد ملی ایران. خب دیگه روز دومه، داریم میریم سمت دژ ملک بهمن شاهاندشت. بریم اونجا رو ببینیم. هدف اصلیم از اومدن اینجا فقط دیدن این دژ بود. البته حالا ببینیم میشه رفت بالا یا نه. رسیدیم شاهاندشت دیگه، ماشین رو پارک کردیم و مقداری هم پیاده روی داریم تا برسیم آبشار. بچه‌های تیم ایرانگر. همونطور که اول ویدیو هم گفتم، این دژی که حالا داریم میبینیم مربوط به سلسله پادوسبانیانه. سال 642 میلادی تأسیس میشه توسط پادوسبان یکم و پدرش گیل گیلانشاه. آبشار زیبای شاهاندشت. دیواره دید جایی قسمتی که از اینجا معلومه. از اهالی اینجا پرسیدیم، گفتن که از این طرف اصلا نمیشه بری توی دژ. که اومدیم بالاتر، از اون پشت میگن راه داره. اواخر دوره ساسانی در زمان یزدگرد سوم سلسله‌ای در طبرستان تأسیس میشه که امروزه اون رو به عنوان طولانی ترین سلسله تاریخ ایران میشناسیم.
سلسله‌ای که حدود 1000 سال بر قسمتی از شمال ایران یعنی طبرستان حکومت میکنه. این سلسله بعد از سلسله یاماتو ژاپن در رتبه دومین سلسله طولانی جهان قرار میگیره. پادوسوانیان سال 642 میلادی روی کار میان و تا 1597 میلادی در ولایت رویان حکومت میکنن. درباره نام و حدود ولایت رویان نوشته‌های زیادی هست. حدود این ولایت توی کتاب‌های تاریخ گفته شده که بین رودخونه چالوس و کرج از غرب، رودخونه هراز از شرق، از جنوب کوههای توچال شمال ری و از شمال هم به دریای خزر راه داشته. ولایت رویان با ظهور این سلسله مستقل میشه و با حاکمان پادوسوانی در دوره‌های مختلف محدوده و وسعتش با تصرفات و یا تجاوزات کم و زیاد میشه. بریم سراغ پایه‌گذاری این سلسله که چطور شکل گرفته. گیلانشاه نتیجه جاماسب ساسانی سال 642 میلادی فوت میکنه. بعد از اون پسرش گیل به جای پدر به فرمانروایی میرسه که محدوده حکومتش بر دیلمان بوده. دیلمان همین گیلان امروزی میشه. گیلانشاه جانشینی برای حکومت دیلمان انتخاب میکنه و پای پیاده به طبرستان میره. به خاطر شکل و شمایل و باربونه‌ای که روی گاوها داشته لقب گاوباره رو میگیره. حاکم طبرستان اون زمان آذرولاش بوده که خودش رو از تبار ساسانی میدونسته. آذرولاش از مهمون ناخونده گیلانشاه استقبال میکنه. همون زمان ترک ها که از جنگ ایران و اعراب باخبر شده بودن از سمت شمال شرق یعنی خراسان به سمت طبرستان در حرکت بودن. آذرولاش برای سرکوبی ترک ها به سمت خراسان میره. توی این جنگ گیلانشاه همراه با آذرولاش شجاعت، درایت و اخلاق خوبی از خودش نشون میده و با شکست ترک‌ها و دستگیری فرمانده سپاهشون آوازه گیل در کل طبرستان میپیچه. گیلانشاه بعد از مدتی اقامت در طبرستان با کسب اجازه از آذرولاش به سمت گیلان میره تا بازماندگان خودش رو به طبرستان بیاره. آذرولاش به گیلانشاه شک میکنه که سودای حکومت طبرستان رو داره. پیکی به مدائن برای یزدگرد سوم ساسانی میفرسته و در موردش نظر میخواد. یزدگرد از وقایع نگاران و موبدان میخواد که درباره گیل تحقیق کنن تا بفهمن که از چه خانواده‌ای هست. بعد از تحقیقات مشخص میشه که نبیره جاماسب ساسانیه. از اونجایی که خودش درگیر جنگ با اعراب بود و نمیخواست آشوب داخلی دامنگیرش بشه، با آذرولاش دستور داد که حکومت رو به گیل بده. آذرولاش بعد از رسیدن گیلانشاه به طبرستان حکومت قسمتی از منطقه رو به اون میده. آذرولاش تا 14 سال بعد از کشته شدن یزدگرد سوم بر طبرستان حکومت میکنه. سال 666 میلادی بعد از فوتش حکومت کل طبرستان و دیلمان تا گرگان در اختیار گیلانشاه قرار میگیره. اعراب در مدت 29 سال فرمانروایی گیل پس از یزدگرد سوم نتونستن شکستش بدن. طبق گفته مورخین سال 652 میلادی در زمان عثمان، همون سالی که یزدگرد سوم کشته میشه، سپاهی از اعراب تحت فرمان امام حسن، عبدالله ابن عمر و مالک اشتر به سمت آمل لشکرکشی کردند ولی موفق به گشودن قلمرو گیلانشاه نشدند. گیلانشاه دو پسر به اسم دابویه و پادوسمان داشته.
بعد از مرگ گیل در سال 681 میلادی دابویه و فرزندانش شاخه اول گاوبارگان روی هم به مدت 80 سال بر دیلمان حکومت می‌کنند. پادوسبان هم بعد از گیل فرمانروای رویان میشه که شاخه دوم گاوباره ها بوده. پادوسبانیان در آغاز لقب اسپهبد داشتن، بعد از اون استاندار و بعد به ملکان معروف شدند. در زمان آخرین حاکمان سلسله پادوسبانیان که به ملکان معروف بودن، به خاطر اختلاف نظرهاشون رویان به قسمت‌های مختلفی تقسیم میشه. اون زمان تقریباً اوج ملوک و طوایفی در طبرستان بوده. اصلی ترین این شاخه ها شاخه نور، شاخه کجور و شاخه لاریجان بوده. آخرین ملک از شاخه نور ملک جهانگیر دوم، شاخه کجور ملک جهانگیر چهارم، شاخه لاریجان هم ملک بهمن بوده. این سه نفر هم عصر شاه عباس اول صفوی بودند. شاه عباس از طرف مادر نژادش به میر قوام الدین مرعشی میرسه و مازندران رو ملک موروثی خودش میدونست. به همین خاطر به فکر کنار زدن حاکمان محلی اونجا افتاده بود. بعد از ملاقات این سه ملک در ییلاق لار با شاه عباس در سال 1588 میلادی، جهانگیر دوم ملک نور از نیت شاه باخبر میشه و دست از حکومت موروثی خودش برمیداره. به عراق میره و خاندان ملکان نور سقوط میکنه. ملک بهمن هم به خاطر سرکشی هایی که انجام داد و همچنین کشتن سلطان حسن لواسانی عموزاده خودش به دستور شاه عباس و به سرکردگی فرهاد خان در همین دژ دستگیر میشه. فرهاد خان ملک بهمن رو نزد شاه عباس میبره و شاه دستور قتل اون رو میده. جهانگیر چهارم هم تحت تعقیب علاقلی بیگ قورچی قرار میگیره و بعد از مدتی دستگیر و به قزوین فرستاده میشه. اونجا به دستور شاه عباس کشته میشه و پرونده سلسله پادوسبانیان از بازماندگان ساسانی بعد از 984 سال در سال 11 پادشاهی شاه عباس اول صفوی بسته میشه. نقش برجسته شکل شاه مال دوره ناصرالدین شاه، مال خود ناصرالدین شاه است. نقش برجسته رو هم ببینیم کنار رودخونه خروشان هراز. اگه اومدید شما از مسیر پایینی باید بیاد کنار رودخونه، از بالا نیاد که یک کمی راهش سخته. این سنگچینی هم که اون طرف میبینید قسمتی از پل ساسانیه. از کنار این کوه می اومده، این قسمت می اومدن این طرف، اینجا قسمتی از سنگچیناش مشخص می اومدن این طرف، ادامه مسیر میدادن. رسیدیم به نقش برجسته.
نقش برجسته شکل شاه توی جاده هراز پشت تونل وانا کنار رودخونه هراز و جاده قدیم ری به آمل در دل کوه حجاری شده. سال 1873 میلادی ناصرالدین شاه دستور بازسازی مسیر لاریجان رو به حسین علی خان وزیر میده. حسین علی خان با همکاری گاستیگر مهندس اتریشی جاده رو به اندازه‌ای پهن میکنن که دو عرابه کنار هم بدون برخورد عبور کنه. جوزف گاستیگر از سال 1860 تا 1888 میلادی مدیریت پروژه‌های ساختمانی دولت ایران رو بر عهده داشته. سال 1878 میلادی برای یادبود پایان ساخت این راه، این نقش برجسته رو در تنگ بند بریده بر سینه کوه حجاری میکنن. بعد از ساسانیان تنها سلسله‌ای که دوباره شروع به حجاری نقش برجسته ها در دل کوه میکنه پادشاهان قاجاری بودن. این نقش آخرین نقش برجسته از پادشاهان ایرانی به حساب میاد. در این نقش برجسته ناصرالدین شاه سوار بر اسب و 10 نفر از درباریان و امرای کشوری دو سمت شاه حجاری شدند. بالای سر نقش ها القاب اونها با خط نست علیق حجاری شده. نقش برجسته رنگامیزی شده بوده ولی هیچ رنگی دیگه از اون موقع باقی نمونده. یک سری ابیات هم در اطراف نقش برجسته وجود داره. تا قبل از سال 1961 میلادی که تونل وانا ساخته نشده بود، جاده لاریجان به آمل از کنار این نقش برجسته رد می شده. این تونل جدید اینجا، اینم راه ساسانی که میخورده به همون جایی که بهتون نشون دادم. امروز نهار سارا خانم برامون عدسی میخواد درست کنه، در حال تفت دادن پیاز. اینم عدس. جای همتون خالی، عالی هوا. عدسی هم آماده شد. عالی ها عالی. دستون در نکن سارا خانم. باد اگر اجازه بده ما بخوریم اینا. داریم میریم سمت فیلبند. بیا از اینجا هم اون دریای ابر و اقیانوس ابرم مشخص که نیست ولی ابرا دیگه از اینجا معلومه. امیدوارم رفتیم بالا هم ببینیم حتما. نزدیک شدیم به روستای ییلاقی فیلبند. داریم میریم کم کم تو ابرا. بالاترین نقطه متر 1600 متر رفت جلو. آنتنت هم پره. علی تا رسیدیم با این نمای زیبا رو برو شدیم سریع دست به درون دوتامون یه موقع از دست ندیم. اصلا غروب بهشت ابر، فقط جنگل ابر. Maximum flight altitude reached.
فیلبند در فاصله 50 کیلومتری شهر آمل در ارتفاع 2300 متری یکی از مناطق ییلاقی و گردشگری استان مازندران به حساب میاد. این منطقه فقط در فصل بهار و تابستون قابل بازدیده. کل روستا در فصل بارشی پاییز و زمستون خالی از سکنه میشه. یکی از زیباترین صحنه‌هایی که میشه توی فیلبند دید اقیانوس ابره که بعضی از روزها قابل مشاهده است. خدا رو شکر که امروز شکل گرفته و تونستم این صحنه زیبا رو هم با شما به اشتراک بذارم تا لذت ببرید. نون بربری هم گرفتیم. این غروب دلانگیز. آه چه خوبه. نارنجی شده دیگه. خب دیگه داریم از فیلبند میریم یه روستای ییلاقی که کلن دیگه همه خونه ها رو اینجا میدن اجاره. هیچ کس خودش اینجا زندگی نمیکنه، فقط خونه میسازن و میدن اجاره. متاسفانه به خاطر حجم گردشگر و توریست آشغال هم اینجا بیداد میکنه. نمیدونم دیگه این مردم کی میخوان یاد بگیرن، کی میخوان اهمیت بدن. حیف این طبیعت زیبا نیست. میان همون لذت میبرین، بردارین چیزاتون هم ببرین همراه خودتون. دمتون گرم که تا الان با ما همراه بودید. تا ویدیو بعدی از مازندران زیبا آماده میشه، ویدیو نطنز و روستای ابیانه رو میذارم بالای صفحه، میتونید ببینید. یادتون نره ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو هم اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید.